روزی مردی بزرگ و دانا در عالم خواب صدایی شنید که به او گفت فردا به فلان حمام برو و کار حمامی را از نزدیک تماشا کن. او خواب را جدی نگرفت و بی توجه گذشت. این خواب برای شب دوم هم تکرار شد، اما باز هم بی توجهی کرد. اما وقتی شب سوم همان خواب را دید، تصمیم گرفت کنجکاوی کنه. فردا صبح به حمامی که در خواب دیده بود رفت. از دور مردی را دید که با زحمت زیاد مشغول کار بود. هوا گرم بود و او از فاصله ای دور هیزم حمل می کرد تا آب حمام رو گرم کنه. مرد نزدیکتر رفت و گفت چه کار سختی داری؟ این همه زحمت تو این هوای گرم؟ حمامی لبخندی زد و با آرامش گفت این نیز بگذرد. مرد چند لحظه به او خیره شد. جمله‌ای ساده اما عمیق. او خداحافظی کرد و رفت. 1 سال گذشت. دوباره همان خواب را دید. این بار زودتر به همان حمام رفت، اما دید که شرایط خیلی تغییر کرده. حمامی دیگه هیزم حمل نمی کرد و به جای اون داخل حمام نشسته بود و از مشتریها پول می گرفت. مرد نزدیک رفت و گفت سال پیش که دیدمت کار خیلی سختی داشتی. حالا اوضاع خیلی بهتر شده. کار راحت تری داری. حمامی همان جمله را با لبخند تکرار کرد. این نیز بگذرد. مرد باز هم تعجب کرد، اما چیزی نگفت. 2 سال دیگر گذشت. این بار مرد مجددا همان خواب را دید. سریع به حمام رفت، اما خبری از اون مرد حمامی نبود. وقتی جویا شد، مردم گفتند او دیگر حمامی نیست. حالا در بازار تیمچه‌ای داره و از معتمدان بزرگ بازاره. مرد به بازار رفت و او رو پیدا کرد. با خوشحالی گفت دوست عزیز، تا چندی پیش که حمامی بودی، حالا صاحب تیمچه بزرگی شدی و مردم به تو اعتماد دارن. خدا رو شکر. باز هم همان جمله آشنا رو شنید. این نیز بگذرد. مرد خنده‌ای کرد و گفت دوست من، تو همیشه همینو میگی. حالا که صاحب موقعیت خیلی خوبی هستی، چرا باید بگذره؟ چند سال بعد مرد دوباره به بازار رفت تا حمامی سابق رو ببینه، اما باز هم خبری از او نبود. مردم گفتند او دیگه در بازار نیست. پادشاه به دنبال فردی امین برای خزانه‌داری بود و او رو برگزید. حالا وزیر نزدیک پادشاهه. مرد با تعجب به دربار رفت و از نزدیک شاهد مقام بالای او شد. گفت چه خوب که به این جایگاه رسیدی. خدا رو شکر که اینقدر پیشرفت کردی. اما پاسخ او تغییری نکرد. این نیز بگذرد. چند سال بعد خبری عجیب شنید. پادشاه فوت کرده و حمامی سابق
به عنوان جانشین تاج و تخت رو بر عهده گرفته. حالا او پادشاه بود. مرد به کاخ رفت و در حضور پادشاه نشست و گفت: دوست خوبم، تو دیگه به بالاترین مقام رسیدی. از حمامی ساده به پادشاهی رسیدی. چرا باز هم میگی این نیز بگذرد؟ بالاتر از این که چیزی نیست. پادشاه لبخندی زد و گفت: همه چیز میگذرد، چه حمامی، چه بازار، چه پادشاهی. هیچ چیز در این دنیا ماندگار نیست. چند سال بعد مرد دوباره به دیدار پادشاه رفت، اما او را نیافت. پرسید: پادشاه چه شد؟ و پاسخ شنید او فوت کرده است. دلش گرفت و به گورستان رفت. قبر پادشاه رو پیدا کرد. سنگ قبری ساده و زیبا، روی اون نوشته شده بود: این نیز بگذرد. همه چیز در این دنیا گذراست، نه سختی ها موندگارند و نه خوشی ها. پس اگر در شرایط سختی هستید، بدونید که این نیز سپری خواهد شد، و اگر در اوج خوشی هستید، قدر لحظه ها رو هم بدونید، چون این هم خواهد گذشت. هم موسم بهار طربخیز بگذرد، هم فصل ناملایم پاییز بگذرد. گر ناملایمی به تو رو کرد از قضا، خود را مساز رنجه که این نیز بگذرد.